بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیز. امروز یک موضوع بسیار مهم دیگر سرش کار میکنیم که در ارتباط string concatenation و string manipulation یک موضوع را کار میکنیم که چه قسم میتونیم که فرض مثال string با variable concat کنیم یا یک جا بسازیم و اگر بخوایم که string همراه integer با چیز بسازیم، به اصطلاح با هم یک جا بسازیم، چه قسم میتونیم که را انجام بدیم. میره در این مثال کار میکنیم. وقتی که اگر شما یک کد ما نشته کردیم که وقتی که رنش میکنیم نشته میکنه که what's your name، باز یوزر نام نشته میکنه، فرض مثال احمد، بازی گریت میکنه یا به حساب میگه که های احمد your name has 5 characters. این چی میکنه که کرکترهای نام احمد به اصطلاح حساب میکنه و در اینجا برش نشان میده و در پهلوی زو یک ایره به حساب های یا گریت میکنش یا به حساب خوش آمدید میگش. یک بار دیگه هم رنش میکنیم، یک ولیو دیگر هم میتیم. فرض مثال اگر بگیم که what's your name، میشه فرض مثال نشته کنیم که حمیدالله، در نام دراز است. وقتی که انتر میکنم نشته میکنه های حمیدالله your name has 11 characters. خب در اینجا کانسپت های را که یا موضوعات را که میخواستم براتان بگویم اوی است که چه قسم به اصطلاح ما اینمی ولیویی که بر اسب شما پرسان میکنه ای به نام input یاد میشه. درست است؟ ایره کار میکنیم و بعد از او به اصطلاح موضوع بعدیش باز میاریم در چیز. خب اگر یک وریبل از دیکلر کنیم که به نام نیم و بگیمش که نیم چی را استور کنه در خود یا چی را داخلش ثبت شود، what's your name یا به اصطلاح یک نام از یک کسی پرسان بکنه و هر چیزی را که به اصطلاح در گفته میشه از طرف یوزر انتر میشه، اون نام در اینجا داخل از وریبل ثبت شود. فرض کنیم این حال اگر ما رن میکنیم اینجا میگه که فرض مثال what's your name، ما میگیم که فرض میکنیم جاوید. وقتی که انتر میکنیمش دیگه کار نمیکنه چون دیگر چیزی برش گفته نشده. درست است؟ و جاوید در چیز نیم یا در وریبل نیم ثبت میشه یا در متحول نیم. خب این حال اگر ما بخوایم که جاوید به اصطلاح در روی اسکرین یک چیز بکنیم، امرایش به اصطلاح یک سلام علیکی کنیم و برش بگیم که خب خودت نام تعداد کرکتر نامت مثلا نقدر است، به خاطر از او ما باید از فانکشن پرینت استفاده کنیم. در فانکشن پرینت اگر بگیم که فانکشن پرینت چی رو میخوایم پرینت کنیم، اول براتون یک فانکشن دیگر استفاده میکنم، چیز میکنم که به نام لن یاد میشه. لن یک فانکشن است که تعداد کرکتر یک استرینگ به اصطلاح میشماره که اینمی استرینگ که از جاوید چند کرکتر است، 1 2 3 4 5. درست است؟ اینال به خاطر از اون ما باید از اینجا نشته کنیم لن و قوس باز قوس بسته. پس در اینجا کدام کرکتر به حساب چیز میکنیم، کدام چی رو میخوایم که بشماره، وریبل نیم. وقتی که در وریبل نیم هر چیزی که نوشته باشه او رو بر ما در اینجا تعداد کرکترهاش نشان میده. خب این رو میگیم که رن. وقتی که بگوییم که فرض مثال نام چی است، فرض میکنیم اسدالله، وقتی که انتر میکنیم نشان میده که نو کرکتر است. خب در اینجا فقط ما اما قدر گفتیمش که برای من نشان بده که چند کرکتر است. خب اگر بخوایم که یک استرینگ دیگر را به حساب در اینجا اضافه کنیم، باز نشته میکنیم که یک استرینگ داخل کد باز میشه بسته، داخل کد نشته میکنیم که سلام،
بعد از او نام چیز بیایه. خب این حال وقتی که میخوایم که بعد از سلام نام از این نفر بیایه، باید این نام اینجا از نیم ولیو چیز ولیو از این وریبل باید اینجا نشته کنیم. پس ایره چی میکنیم؟ امرای ازی اضافه میسازیم. وقتی که اضافه میسازیم باید از علامه جمع استفاده کنیم. نیم. خب نیم خودش چی است؟ یک وریبل است. خب باز نیم جمع میکنیم همراه یک چیز دیگه، همراه یک جمله دیگه را برش میگیم که your name has this many characters. خب به خاطر از او باید است ما یک چیز نوشته کنیم، یک استرینگ دیگه را بیاریم اینجا. your name has. این حال بعد از has باید است number of characters بیه و بعد از number of characters اینجا یک علامه یک جمع دیگه میتیم. باز number of characters ما میخوایم که خود می کلمه character نوشته شود. فکر کنم به این characters. خب ای شد. خب به خاطر از اینکه چیز بکنیم ایره به اصطلاح فاصله کمک فاصله دار باید است. یک فاصله بین سلام و بین نام داشته باشیم، یک فاصله بین نام و بین یور داشته باشیم، به خاطر که باز این میچ است به همراه ازی در صورتی که فاصله وجود نداشته باشه. و در پالوی از او هز فاصله داره، کرکترز هم باید از فاصله داشته باشه. این حال ببینین اگه وقت من این رن میکنم یک ایرر برای ما میده که ایرر را من براتون میخواستم نشان بدم که دلیلش چی است. خب این رن میکنیم. در اینجا ببینین که نشان میده که syntax error invalid syntax. خب invalid syntax به این معنی است که در اینجا ما کرکتر چیز ببخشین string امرای یام string است، نامم که داخلش چیزی که نوشته میشه وام string است و این قسمت هم string است، هم string است. یگانه چیزی که string نیست integer است یا نمبر است. اینی چیز است، اینی لن یا تعداد کرکترهای زمین نام است. پس ایره به خاطر که ایره در اینجا ظاهر بسازم ما مجبور هستیم که یک ایره تبدیل بکنیم به string. پس یک فانکشن دیگر استفاده میکنیم که str و داخل قوس امی ولیوی لن هم مندازیم در داخل قوس داخل زمین چیز فانکشن str که ای خودش هر چیزی که در داخل از قوس باشه او را به string تبدیل میکنه. خب یکی و دیگه اینجا یک دانه جمع علامه جمع هم فراموشمون نشه که اینجا یک دانه علامه جمع هم باید داشته باشیم. وقتی که رن میکنیم خب این حالا باز پرسان میکنه what's your name، نشته میکنیم نام فرض مثال علی. وقتی که انتر میکنیمش نشته میکنه سلام علی your name has 3 characters. درست. این حالا اونا که همی 3 را به شکل به اصطلاح به شکل کرکتر به string تبدیل کرد. از خاطر امرای از اینا آورد، یعنی که باید از مشابه باشه همین چیزی را که ما میخوایم که با هم کنکتنیت یا یک جای بسازیم. مثل که ما شما یک چیز داریم در ریاضی میگیم که اجناس با هم به اصطلاح همجنس میتونیم با هم جمع بکنیم. عین چیز در اینجا وقتی که string است باید است با string جمع شود و نمیتونه که به اصطلاح نمبر باشه و اون نمبر هم به حساب چیز در اینجا ما پس به string تبدیل کردیم تا بتونه که امرایزی ظاهر شود و معلوم شود. خب این بود یک موضوع بسیار مهم که وقتی که کنکتنیت میکنیم باید است متوجه باشیم. و دیگه input value را input فانکشن کار کردیم که چه قسم ما میتونیم که دیتا را از یوزر بخوایم که در کنسول از پیش پرسان شود و از یوزر به اصطلاح یک انتری بکنه و در پالی از او دیگه یک
مثال دیگر هم کار میکنیم که چه قسم، فرض مثال اگر یک ولیو رو برای یک چیز میتیم، به فرض مثال میایم یک مثال دیگر رو کار میکنیم. خب این مثال چی است که خب من اینجا براتون پیستش میکنم، اول کارش میکنیم میبینینمش، باز کار میکنیم که چه قسم ای به اصطلاح چیز میکنه، کار میکنه. خب این رو رن میکنیم، ببینین در اینجا میگه enter value for a، برای a یک ولیو میتیم، فرض مثال دو، درست است. باز میگه enter value for b، برای b ولیو میتیم مثلا 6. ایره که انتر میکنیم نشته میکنه value for a is equal to value for a is 6 و value for b is 2. ما در اینجا چی کار کردیم؟ ببینین که ولیوی a را به اصطلاح قبلا برای a ما یک ولیو رو تعیین کردیم، اینجا یک وریبل تعیین چیز کردیم، جور کردیم به نام a، و در input گفتیم که enter a value for a. خب برای می وریبل a یک ولیو رو شما اساین کنین یا یک ولیو نشته بکنین، درست. وقتی که ای را انتر چیز میکنیم، رن میکنیم، ای از یوزر یک ولیو را میخوایم، مثلا یوزر ولیو 2 را انتر کرد، باز در وریبل b باز پرسان میکنیم، اینپوت است که enter value for b، اینجا 6 را انتر میکنیم. خب این حال جالب گپ دی است که وقتی که بعد از او که این چیز میشه، ولیو رو ما انتر کردیم، این ولیو تغییر میکنه، تغییر به طور میکنه که این ولیو a به b میره و b به a میره. سعی کنین a 6 شده به عوض که به عوض b، و b 2 شده به اصطلاح هم ولیو a رو به خود گرفته. این حال از این معلوم میشه که ما ولیو را که در وریبل نشته میکنیم او ولیو ثابت نیست، او ولیو ممکن در مبین در جریان عملیات یا اپریشنی که در چیز کد صورت میگیره ممکن او ولیو تغییر بکنه، درست است. این حال ایره ما یک مثال را کار میکنیم که به خاطر از اینکه قصدن ما ایره گرفتیم که ولیو a را به حساب ولیو b را به a چیز کردیم دادیم و ولیو b را به a. پس به خاطر از این طور در کد اینجا براتون نشان میتم که این طور شده که ما یک وریبل سومی را دکلیر کردیم، درست است. وریبل سومی ما c است، c مساوی میشه به a. خب اول ولیو a را میاریم به c، درست. c را یک وریبل نو کرییت کردیم فقط به خاطر زمین چیز وریبل از a را به c را گرفتیم به ولیو a، هر چیزی که ولیو a باشه او را به حساب د c استور بکنه. پس باز a را گرفتیم، پس ولیوش تغییر دادیم به b، چیزی که در b باشه او بیاید در a، و باز چیزی که در b باشه به اصطلاح ولیوی b مساوی شه به c خودش مساوی بود به a، پس ولیو را به اصطلاح ما سویچ میکنیم یا تغییر میتیم، تبدیلش میکنیم، درست است. و باز در اینجا پرنت استفاده کردیم که گفتیم value for a is equal to مساوی میشه به، باز اینجا چیز دادیم چی میگنش امی value a را یا variable a را اینجا گفتیم نشته کنه. این حال variable a در این قسمت یک ولیو داشت و بعد از که این تغییرات درش آمد و تغییر شد، تبدیل شد، باز ولیوش تغییر میکنه، درست است. پس این بود موضوعی بسیار مهمه که به اصطلاح باید است ما بفهمیم که در صورتی که یک ولیو در وریبل داده میشه، او ولیو ممکن است بعد از اینکه چیز شوه، بعد از اینکه فرض مثال در کد بعضی تغییرات ما میاریم یا ولیو رو یک ولیو دیگه اساین میکنیم برش، او ولیو یا امو قیمت از او تغییر میکنه. یک اصل بسیار مهم است که باید از شما به یاد داشته باشین. تشکر از توجهتان. خداحافظ.